ایرج مسجدی سفیر جمهوری اسلامی ایران در عراق با تایید برگزاری سه دور مذاکرات میان تهران و ریاض با میانجیگری بغداد از توافق برای برگزاری دور چهارم گفتگوها در پی تشکیل دولت جدید ایران خبر داد. سخنانی که تنها چند روز پس از برگزاری کنفرانس بغداد بیان شد، کنفرانسی که وزرای خارجه ایران و عربستان سعودی در آن حضور داشتند، اما برخلاف گمان زنی ها مذاکراتی میان آنها صورت نگرفت. بیشتر از آن گفتگوهایی که قبلا در بغداد صورت گرفته گفتگویی اتفاق نیفتاده و ما در بغداد شاهد گفتگوی جدیدی نبودیم. روابط تهران و ریاض حدود 5 سال پیش در پی حمله هواداران تندروی جمهوری اسلامی به نمایندگی های دیپلماتیک عربستان سعودی در ایران قطع شد. از چند ماه پیش اما خبرهایی از مذاکراتی میان دو طرف با میانجیگری عراق منتشر شد و در نهایت هم تهران هم ریاض و هم بغداد این اخبار را تایید کردند. You are asking a direct question. Yes, sir. It's more than once. سوال مستقیمی میکنی، بیش از یک دور، نمیگویم چند دور، اما مذاکرات بسیار مهمی بود. مهم اینه که عراق بتونه این نقش خوب رو میان طرفهای منطقه ایفا کنه. وزیر خارجه عراق در حاشیه کنفرانس اخیر بغداد اعلام کرد هم ایران و هم عراق متمایل به ادامه مذاکرات تا حل و فصل همه اختلاف ها هستند. به نسبه للقاءات سعودیه درباره گفتگوهای ایران و عربستان سعودی، این گفتگوها همچنان ادامه دارد. گفتگوهایی که در بغداد آغاز شد، این گفتگوها ادامه پیدا خواهد کرد. آنچه که ما از دو طرف دریافتیم، هر دو بسیار مایل به ادامه تا رسیدن به نتایج مثبت با هدف حل و فصل مشکلاتشان هستند. نتایج ایجابی لحل المشاکل العالقه الموجوده بین البلدین. علاوه بر برنامه اتمی و سیاست‌های منطقه‌ای، یکی از مهمترین چالش‌ها در روابط ایران و عربستان سعودی جنگ یمن است که در آن تهران از شبه نظامیان حوثی و عربستان از دولت یمن حمایت می‌کنند. مذاکراتی مقدماتی آغاز کردیم که در مراحل اولیه است، اما ما امیدواریم ایرانی‌ها به این نتیجه برسند که رفتار مثبت با همسایگان به سود آنهاست، به گونه‌ای که به ثبات، امنیت و شکوفایی بیانجامد. اگر منافع خود را در روابط خوب با همسایگان ببینند، می توانم امیدوار باشم. ما هنوز در مراحل اولیه هستیم. اما طی 2 روز گذشته منطقه شاهد 2 رویداد بود. حمله موشکی و پهپادی حوثی‌ها به پایگاه هوای العنده یمن که حدود 40 کشته و بیش از 100 زخمی بر جای گذاشت، و روز گذشته هم شبه نظامیان حوثی دست به حمله ای پهپادی به فرودگاه ابهای عربستان سعودی زدند. حمله ای که دست کم 8 زخمی بر جای گذاشت و یکی از هواپیماهای مسافربری هم آسیب دید. رویدادهایی که می تواند بر روند گفتگوهای تهران و ریاض تأثیر منفی بگذارد، به خصوص آنکه وزیر خارجه جدید ایران حمایت از گروه‌های نیابتی را یکی از مهمترین برنامه‌های خود اعلام کرده است. تلاش برای تقویت جبهه مقاومت موضوعی است که بی تردید در دستور کار دولت 13 هست. حال باید دید ابراز اطمینان سفیر جمهوری اسلامی از ادامه گفتگوهای دو طرف تا چه حد واقع بینانه است. ایلیا جزایری، رادیو فردا.